رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. زیر نور آفتاب وسط ناکجا آباد به ماشینم تکیه داده بودم و سیگار دود میکردم. عرق از کل تنم میریخت. لباسام به تنم چسبیده بود. پیکان سفید جمال رو از دور دیدم که با سرعت به سمتم میومد. به ساعت نگاه کردم و یه نیم ساعتی دیر اومده بود. سیگارم رو خاموش کردم و از صندوق ساک پولو بیرون کشیدم. دوباره به ماشین تکیه دادم و منتظر شدم تا جمال برسه. وقتی ماشینشو پارک کرد پیاده شد. ناخودآگاه پوزخند زدم. پیرهن قرمز تنگ، زنجیر کلفت طلایی که لای پشمای سینه‌اش گم شده بود، شلوار جین فاق بلند، کفش ورنی براق، دقیقاً شبیه به یه دلغک واقعی شده بود. نگاش کردم و با بی‌حوصلگی گفتم من مسخره توام؟ 2 ساعت منو معطل کردی. به به به، کوهیار خوشگل خودم، چرا پکری زیبا. رفت سمت صندوق ماشینش و یک کیف کوچیک در آورد. با لبخند کج و مسخره‌اش اومد سمتم. در کیفو باز کرد. یه نگاه به جنسا کردم، یه نگاه به خودش. با تردید بهش گفتم از کی تا حالا هروئین سفید شده؟ کی گفته هروئین خوشگل من؟ یعنی چی؟ جمال به قرآن میزنم صدای سگ بدیا. کوکائینه. یه لحظه قف کردم. با تعجب گفتم کوکائین؟ آره، خانوم گفتش که این دفعه کار تر میخواد بده بهتون. این خوشگلا رو گرمی 1 تومن آب کنین. یه نفس عمیق کشیدم و به اطراف نگاه کردم. کیفو از دستش گرفتم و ساک پول رو بهش دادم. به خانوم بگو سهممون رو از رو پول جنسا ورداشتیم. اینا رو آب کردمشون بهت زنگ میزنم. فقط هرچی زودتر بهتر. میدونی که خانوم خوشش نمیاد جنساش زیاد دست کسی بمونه جیگر. نگاهی به سر تا پاش کردم و یه لبخند مصنوعی زدم. سوار ماشین شدم. واقعا حالت خوبه؟ این همه کوکائین به کی بفروشیم ما؟ پیدا میشه. آخه از کجا کوهیار؟ سارا تو مخم نرو، انقدر جورش میکنم. گفتم جنسا وسط اتاق بود. با نقمه سارا دورش نشسته بودیم. دنبال یه راه برای آب کردنش بودیم. نقمه گفت من میتونم به چند تا از دوستای مایه دارم زنگ بزنم. هر کدومشون 2 الی 3 گرم شاید بخرن. این 500 گرم پودر. نقمه میدونی چقدر طول میکشه بخوایم خورد خورد بفروشیم؟ نقمه یکم فکر کرد، یه دفعه با هیجان گفت وای فهمیدم. اون زنه بود، اسمش چی بود؟ خدای مهناز. به اون زنگ بزن. چی بگم بهش دقیقاً؟ مگه کوک نمیزدون؟ وضعش هم خوبه. یه زنگ بزن شاید ورداش ازمون. فکر بدی نبود. حداقل میدونستم که اگه بخره زیاد میخره. فقط یه مشکلی وجود داشت. آخرین باری که دیدمشو یادت نی؟ هرچی طلا و جواهر داشت و زدم. آخه اون که نمیدونه تو زدی که ابله. آخه خیکی طلا جواهراش گم شد. منم همون روز گم شدم. یارو یابوه نفهمه. حالا تو یه زنگ بزن بهش. جون نقمه. نفس عمیقی کشیدم و تلفن رو بیرون کشیدم و دنبال شمارش گشتم. وقتی پیداش کردم دستام شروع کرد به لرزیدن. با استرس بهش زنگ زدم. بعد از چند تا بوق جواب داد. الو. گفتم سلام مامی، کوهیارم. کنار در کافه وایسادم و از توی شیشه داخل رو نگاهی کردم. ته کافه نشسته بود و قهوه میخورد. پای چشماش سیاه‌تر از همیشه بود. خود چشماش هم که بیروح مثل جسد بود. وارد کافه شدم و به سمتش رفتم. وقتی رسیدم کنار میز نگاهی از بالا تا پایین بهم انداخت. لبخندی زد و با صدای تو دماغی گفت بزرگ شدی. بلند شد و بغلم کرد. اونقدر نگذشته مامی. نشست و منم روبروش نشستم. چی شد یاد من افتادی کوهیار خان؟ دلم واسه تنگ شده بود. دلت تنگ شده بود یا دست و بالت؟ زیر چشمای سبز و بیروحش داشتم ذوب می شدم. بهش گفتم هنوز ناراحتی؟ خندید و یه نخ سیگار روشن کرد. ناراحت؟ نه عزیزم، چرا ناراحت باشم؟ آخه بالاخره نامردی کردم. نامردی؟ چه نامردی؟ آها این که هرچی جواهرات و پول داشتم و ورداشتی و غیب شدی و میگی، یا اینکه شماره‌تو عوض کردی تا نتونم پیدات کنم؟ گفتم مهناز اشتباه کردم، ترسیده بودم، داشتم کم کم عاشقت میشدم. به چشماش زل زدم، کمی نرم شد. گفت پوهیار من دختر بچهای دورت نیستم اینجوری میخوای خرم کنی. بهش گفتم اگه نمیخواستمت هیچ وقت تو این کافه روبرود نمیشستم. گفت آها بعد 2 سال یادت افتاده منو میخوای. گفتم
بخ میخواستم که خودمو پیدا کنم. میخواستم واسط مرد باشم نه پسر بچه. نگاه دیگه ای بهم کرد، کام سنگینی از سیگارش گرفت و گفت من خر نمیشم دیگه کوهیار. همین که ندادم دست پلیس برو خدا رو شکر کن. کیفشو برداشت و بلند شد که بره. سریع دست توی جیبم کردم و یه بگ کوکائین گذاشتم روی میز. وقتی جنسو دید رنگش سفید شد از ترس. سریع دستشو گذاشت روی جنس و نشست. با صدای آروم به حرف اومد. روانی شدی؟ این چیه وسط اینم آدم میذاری رو میز؟ بهش گفتم هدیه معذرت خواهی. به اطراف نگاه کرد. وقتی مطمئن شد کسی نگاهمون نمیکنه دستشو بلند کرد. با دقت چند ثانیه به جنس نگاه کرد. لباشو گاز گرفت و نفس عمیقی کشید. گفت ممنون ولی من خیلی وقت ترک کردم. گفتم از کی تا حالا؟ گفت از وقتی که داشتم سرش جون میدادم. گفتم تو که ترسو نبودی؟ با یه بار اووردوز بیخیال شدی؟ گفتم نمیترسم. گفت نمیترسم منتها نمیخوام. دستم روی دستش گذاشتم، به چشماش نگاه کردم. یادت چقدر خوش میگذشت شبایی که با هم تا صبح میرقصیدیم، تو بغل هم فیلم میدیدیم؟ سرمو بردم نزدیکتر، صدامو کمی خشدار کردم و گفتم رابطه هامون یادت رفته؟ من تو. اون بهم گفت هیس مهناز فقط یه بار دیگه بذار داشته باشمه. اون بهم گفت من حرفشو قطع کردم. گفتم هیس مهناز فقط یه بار دیگه بذار داشته باشمت. فقط یه بار دیگه بیا مثل قبلنا با هم بکشیم. یه شب خوش باشیم. چشماش رو ازم میدوزید. میدونستم داره تحریک میشه. ادامه دادم من عاشقتم. هر کاری برات میکنم. همینو ازت میخوام. فقط یه بار دیگه بذار حداقل تو مغزم آخرین خاطرمون با هم خوب باشه. آب دهنشو قورت داد و یکم فکر کرد. همین یه بار پاشو بریم خونه من. بالاخره جواب مثبتو داد. کنار میز آشپزخونه دست به سینه وایساده بود. داشتم براش خط میکردم، نگاهش کردم. دو دل بود. دستاش رو به هم میمالید. هی اطراف رو نگاه میکرد و نفس عمیق میکشید. ازم پرسید آماده است؟ نگاهی به خطا انداخت و زیر لب آروم گفت همین یه بار. موهاشو پشت سرش جمع کرد. لوله رو توی دماغش گذاشت. یه لحظه مکث کرد. با تردید یه لاین کشید. سرش رو سری بالا برد و دماغشو گرفت. آخ خدا لعنتت کنه. دوباره سرش رو پایین آورد. این بار با ولع بیشتری یه لاین دیگه رفت. لوله رو روی میز انداخت و اومد سمتم. بدون هیچ حرفی لباش رو گذاشت روی لبام. کمر لاغرش رو گرفتم و اونم وحشیانه بوسم میکرد. هولم داد سمت صندلی آشپزخونه. پام محکم به میز خورد و چند تا چیز روی زمین افتاد. بی توجه اومد روم و دوباره بوسم کرد. صندلی تحمل وزن هر دوتامون رو نداشت. شکست و روی زمین افتادیم اما انگار نه انگار. اون اصلا دست بردار نبود. خلاصه اون شب با هم رابطه وحشیانه‌ای برقرار کردیم. بعد اینکه تموم شد از جام بلند شدم. گفت کوهیار تو رو خدا اذیتم نکن. گفتم عزیزم گفتم همون یه بار. دوباره میخوای به عمل بیفتی؟ گفت میتونم کنترلش کنم برام جور کن. گفتم نه. گفت کوهیار جون من. با مهناز پای تلفن بودم. سارا کنارم نشسته بود و ریز میخندید. خب من که خودم ندارم باید برم واسط بخرم. خب بخر. یه نفر رو میشناسم که جنس خوب داره، اونم عمده کار میکنه فقط. پس اون چی بود دیروز؟ اونو اشانتیون داده بود بهم. باشه عمده میخرم ازش. اصلا چه بهتر. دیرم تموم میشه. قیمت داری؟ گفتم نه صبر کن بهش زنگ بزنم. تلفن رو قطع کردم. سارا بلند جیغ کشید و روی تخت هلم داد. گفتم چته وحشی؟ با خنده گفت قربونت بشم که انقدر زرنگی. گفتم الان این تعریف بود؟ خم شد و یه بوس شیطنت آمیز کرد. گفت نه تعریفم اینه. بعد از بوس اون نغمه داد زد حیوان در زدن بلد نیستی؟ نغمه در اتاق رو محکم باز کرد. سارا سریع از روم بلند شد و سر نغمه داد زد حیوان در زدن بلد نیستی؟ اونم گفت وا یه جوری میگی حالا انگار من نمیدونم که به کوهیار میدی. سارا یه مشت محکم به بازوی نغمه زد و از اتاق بیرون رفت. نغمه نگاه هم کرد و جفتمون زدیم زیر خنده. چه شدیم؟ نمیدونم. مهنازو دارم بهش میفروشم. گفت ای قربونت بشم من چقدر میخواد؟ گفتم اگه بشه همشو یه جا بندازم بهش. گفت اوه این همه کوکائین یه جا میخره؟ گفتم چرا نخره، هم معتاد هم پولدار. صبر کن زنگ بهش بزنم. شماره مهنازو گرفتم. همون بوق اول جواب داد. گفت الو چی شد؟ گفتم گرمی 1.5 میلیون.
ولی زیر 500 گرم الان کار نمیکنه. گفت خیلی زیاده 500 گرم کوهیار. گفتم نمیخوای؟ گفت نمیتونی یکیو پیدا کنی خرد بفروشه؟ گفتم نه، الان چند وقته دارن میگیرن کاسه بارو، غلاف کردن همه، سگ تو روحش. بگو میخوام 500 گرمو. دستمو مشت کردم و به نشونه پیروزی بالا بردم. نغمه شروع کرد به بالا و پایین پریدن. گفتم باشه بهش میگم. پول نقدت آماده کن، فردا ظهر برات میارم. گفت باشه فعلا. از در که رفتم تو، از روی مبل پرید، با ذوق اومد سمتم، کیف توی دستم رو قاب زد و روی میز گذاشتش. گفتم علیک سلام، هول شدی یا؟ بدون اینکه بهم توجه کنه از توی بسته یکم پودر بیرون آورد و روی میز یه لاین کشید. رفتم سمتش، گفتم پولش کو؟ سرشو خم کرد روی خطا، با دست به سمت پذیرایی خونه اشاره کرد. به سمت میز پذیرایی رفتم. روی میز پر از تراول و یورو و دلار بود. 750 میل کامل دیگه. نگاهش کردم و با ولعش خط میکرد. پوزخندی زدم و مشغول شمردن پولا شدم. داشتم پولا رو میشمردم که صدای افتادن شنیدم. سری سمت صدا برگشتم. مهناز روی زمین افتاده بود و از دهنش کف میزد بیرون. دو دستی زدم توی سرم، دویدم سمتش. سرش رو از روی زمین بلند کردم و چند باری توی صورتش زدم. شروع به لرزیدن کرد. ازش فاصله گرفتم. کل تنم یخ کرده بود. نمیدونستم چه خاکی باید تو سرم بریزم. خواستم به اورژانس زنگ بزنم ولی پشیمون شدم. اگه این کارو میکردم حتما پام گیر بود. به نغمه زنگ زدم. همین که جواب داد با صدای لرزون به حرف اومدم. گفتم نغمه داره میمیره. گفت کی؟ چی شده؟ گفتم مهناز داره میمیره، چی کار کنم؟ گفت قربونت بشم، من یه نفس عمیق بکش اول. مهناز چرا داره میمیره؟ یه نفس عمیق کشیدم، سعی کردم خودم رو کنترل کنم. تا جایی که میتونستم آروم و شمرده ادامه دادم. زیاد کشیده، اووردوز کرده، چی کار باید بکنم؟ چند ثانیه‌ای سکوت کرد. گفت خونش ویلاییه. گفتم آره. گفت دوربین داره؟ گفتم نمیدونم، حتما داره. گفت خوب گوش کن ببین چی میگم. آدرس رو برام بفرست، بعد پولا و جنسا رو وردار بزن بیرون، با جمال قرار بذار، پولا رو بده بهش، بعدش هم برو یه جا قایم شو تا بهت زنگ بزنم. خب گفتم چیکارش کنم الان اینو؟ گفت نگران نباش، زنگ میزنم یه نفر بیاد کاراشو بکنه، تو الان فقط آروم باش، یه نفس عمیق بکش، چیزی نشده که. نگاهی به بدن مهناز انداختم که دیگه تکون نمیخورد. با چشمای نیمه بازش بهم زل زده بود. گفتم باشه. تلفن رو که قطع کردم بغضم ترکید. مثل بچه‌ها شروع کردم به گریه کردن. به خودم توف و لعنت کردم. اشکامو پاک کردم و پولا و جنسا رو جمع کردم. تلفن رو برداشتم و شماره جمال رو گرفتم. الو جمال، پولای خانوم حاضره، کی قرار بذاریم؟ گفت به همین زودی خوشگله. به جسد مهناز نگاهی کردم و چشمامو بستم و نفس عمیقی کشیدم و جواب دادم آره به همین زودی. تا داستان بعدی با رادیو ممنوعه همراه باشید.